آقا من برای شما تعریف میکنم داستان دیشب که من نرفتم، یه استوری گرفتم برگشتم گفتم که بودم آره یه خانومی خیلی فلسفی صحبت کرد و فلان و بلان. من معمولا میدونی که آجی نمیرم، یعنی به خدا میگم جنیفر لوپز هم دایرکت بده نمیرم، یعنی اصلا نمیرم که یعنی داشت به وجه نمیام. حالا بعد الان بهت میگم چی گفت. عصبانی شد یا رفت توی این مایه هایی که تو نمیدونی من کیم فلان. گفتم تو کی؟ گفت فلانی هم. حاجی اول شوک شدم یه لحظه، بعد گفت فلانی هم. گفتم آخه زکی خارکاسه، تو چجوری اصلا آمریکا راهتون داد؟ اگه تو دختر فلانی بغل گوش من تو هیوستونی، خب 2 روز دیگه اگه برادرت هم بس بیاد اینجا بس هیچی دیگه. اگه برادر فهمیدی چجوری شد؟ یعنی بودم 2 روز دیگه خواهدم مثلا تو ذهنم بودم به برادر تو هم ویزا بدن، مثلا اونم باید بیاد تو همین شهر. آخه چجوریه آخه؟ بعد گفتم آجی خدا رو 100,000 مرتبه شکر، مثل اینکه پروردگار خواست یا آجی من مثل اینکه فرزند خداییم. آجی دقیقه 90 ما پیچوندیم چرخیدیم اومدیم نرفتیم یو. حالا میرفتیم یه عکس خارکسته یکی میگرفت میومد بیرون. حالا بیا ثابت بکن به اما حساسیت هست. ولی چشم از صبح خونه خالیه. حالا یه عکسی بعدم میومد بیرون، این فلانی با فلانیاس با اون گروه های فلان. آقا کیرم تو گروه بابا، به من چه ربطی داره؟ دختره رو بلاکش کردم. اصلا خارکسته تو آمریکا چی کار میکنی اصلا؟ حاجی دروغ بهتون نگم ترسیدم دیشب اصلا. یعنی دیشب اومدم به خودم گفتم حاجی مثل اینکه همه دست به یکی هن حاجی. من راه میرم، شما تیپ منم نگاه کنین، فهمیدی؟ تیپ منم نگاه کنین. من دارم راه میرم، این نایک کفشو خودم گفتم آبی زده، شوخی میکنم. این اون کفشه بود که گفتم 3-4 ماه پیش برای من فرستادن در نمایشگاه، گفتم نفهمیدم کی فرستاده. پشتش رو نوشته کینگ. من که خودم کسخل نیستم، پشت کفش خودم نمی‌نویسم کینگ، فهمیدی؟ اینو میگن کینگ یعنی کون. کینگ به شمالی میشه کون، اونو میگن کینگ اون پایین. حاجی من حقیقتا ترسیدم، دروغ به شما نگم. اینا همه جا هستن برادر. خالشو من گاهی فکر کنم میرفتیم عاشق این دختره میشدیم، حالا به جلوی مردم ثابت بکن آقا اشتباهی شد. آقا والا به پیر گرفتی چی شد؟ حاجی من میتونم سریع، من با شما خب خیلی وقت رفاقت دارم دیگه. خب من با شما حاجی خیلی وقت رفاقت دارم دیگه. اینو میزنم به لبم. من که میتونستم به شما ثابت بکنم آقا به والله به پیر به پیغمبر من هیچ کاره بودم، فهمیدی؟ لباتو بخورم کسکش، فهمیدی؟ حالا فکر کنم با دختر فلان با اینا ازدواج بکنی انقدر پدر مادر اینا خارکسته و پولدارن که نه داشتم فکر میکردم برم هلیکوپتر و فلان. و بعد تو دلم گفتم با کسخل الان دور همه میشناسن، یه رستوران بری بعدا مردم میان بیرون وای میسن میگن آیسی، میگن چیه؟ میگن توف تو کست خواهرت که رفتی با اینا. ای داد بیداد. آقا نه آقای محافظا بگیرین. چی رو بگیرین؟ آره ولی حاجی یه چیزی من به شما بگم، عده شک کردم چون دیدم پیجش خارکسته، دیدم پیجش کرم لب رو ببرید، کرم لبتون رو بزنید. این خارکسته تو ایران هم 1000 تومنه دیگه بابا جان. این مال همه جای پوست رو ریپر میکنه، فهمیدی؟ یعنی تعمیر میکنه. این جای دستتون آقایون بزنید، مثل کیرخر غذا میخوریم بلند نمیکنیم فقط قاشق میاریم بالا. بجای که من خودم مثل شما داشتم فکر میکردم با این دختره اگه ازدواج میکردم تو اکیپ مکیپ اینا میرفتی، اگه اینا خارکسته بعدش دخترشون رو طلاق بدی ادامه داره آدم بکشن، فهمیدی؟ چون میگن این تو خونه مونه ما اومده خیلی چیزا رو دیده فلان. نه آقا نخواستیم بابا جان. خواهر جان بهتر ما رو بلاک کردیم. ول کن با برد مال آقابت کنید بابا. کیرخر درست بکنید برای ما.
حالا از فردا وای با دخترمون اینجوری صحبت کردیم، مثلا مادرشون هم آمریکا، پدر خالکوسه خودش تو ایران همون تو ماست. وای به حاجی میگم خواهر بابا رو بگو، آقا بابا رو چی کار داریم؟ ما با دخترت طرفیم، ما مگه بابا مگه پدر من با دخترت ازدواج کرد؟ نه بابای کثافت تو ایرانه. بذار من زنگ بزنم به حاجی، حالا من دست به دامن زنه دخترش، آقا تو رو خدا پدرت بود زنگ نزنه، پدر منو نبرن فلان. این چه ازدواجیه کسکش؟ مگه شما فرعونین؟ مگه خالکوس اسیر عراقی گرفتین پدر من تو ایران؟ من تو چی میخوام من حامله شم؟ چون میدونی اینا همشون کاربارشون برعکس دیگه. احتمال داره بگن آقا داماد باید حامله بشه، عروس نباید بهش باشه حامله بشه. آقا بیا پای ما رو هوا بزنیم، پدر پسر فقط قدیر ول کنیم. نه آقا من نمیخوام آقا جان، من اصلا با اینا خوب نیستم برم با دختر این ازدواج بکنم که با درد سر بشه بعدم برای ما مردم با خال مادر ما رو بگن. آقا نخواستیم بابا جان. ایوا حتی این فکرها هم دیشب کردم، گفتم برم با این دختره، اینا اینجا میلیون ها دلار طلا و جواهر از ایران آوردن اینجا دارن، اینستاگرامو ببندم و دیگه برم با همین باشم و بهش بگم خالکوس من بوگاتی میخوام و بولیرز خونمونه. بعد تو دلم گفتم این میگه بابا کسخل اینا که بابا تو حسابم شخصی من هست. بعد باز پیش خودم گفتم چون میخوام برم الی زندگی بکنم اونجا ایرانی زیاده، بعدا این اخبار مخبار گندش در میاد، اخبارای اینور نه مال ایران، اینایی که ضد اونان. آقا دیدین انقدر میگفتین پسرشام رید من خبری من چرا با دختر فلانی ازدواج کرد. بعد گفتیم حالا تو الی میخوایم کسکش راه بریم، این توریست میان از ایران چه میدونم تو خمر میگیرن اونجا میزنن تو ماشین پاشین ما و تو کسکش ما اینقدر با تو خوب بودیم تو رفتی با اونوری و فلان اینا. دیگه روی همین حساب همه این فکرها رو کردم دیگه. دختره رو از 3-4 تا بلاک کردم. میگفتم با آبجی جان برو دنبال عاقبت خودت، منو ول بکن زندگی خودم برو. چون حاجی مردم منو دوست دارن، تو نمیدونی چه آدمای فرهیخته ای، چه آدمای درست. بابا یارو برای من فارسی میمیسه، من خالکوس ترنسلیت دیگه نمیدونم ترنسلیت فارسی به فارسی کجا بزنم. از این سلام علیک های فلان، بعد میری تو پیجش اصلا حاجی کاری ندارم. یارو طرف درست حسابیه دیگه، مثل آقای استاد دانشگاه از شفیعی کنیه، کدوم شاعر از شاعر انقدر یارو پره. اصلا اون یه جای دیگه اسمش چی بود؟ شفیعی کنیه شفیعی، یه آدم خیلی پریه. من میرم بعضی موقع تو پیجش کسچرخ میزنم، اصلا یارو مثل امامه، مثلا میره تو یزد مثلا 60,000 نفر اینجوری. امام از نظر علم و عالمه، نه که کس شعر تفت بده کفشا برگشت امام پاهاش رفت رو هوا اون یکی زد، نه اون کس شعرها رو نمیگم. یارو عالمه، یارو امامه، یعنی عالمه. گرفتی چوری شو داره معجزه رو. آقا من مغزم دوباره داره فرار میکنه از این موضوع به اون موضوع. یه ذره که صحبت میکنم موتورم روشن میشه، خالکوس هشبا میشه مغزم. الان نمیدونم چی شد، رفتم پیش آقای استاد. آقا استاد فامیلی چیه؟ اون استاد چی؟ شفیعی کنیه شفیعی. یه نفر بیشتر تو ایران نیست دیگه. آره اون خیلی عالیشه. نمیدونم چی شد صحبت اون شدی و اصلا چی شد صحبت اون شد. ما داشتیم بر خالکوسشم خطبه عقد میخوندیم، گفتن داماد رفته نمیدونم دنبال کیره خر. بعد من دیگه استاد گفتم مهمون آقای شفیعی اومد، مهمون از طرف من، چه ما عالم هستیم. اون بعد همه پولدارن دیگه، ما سمت ما این بر عالم. یعنی مهمونای من حافظ سعدی استاد کن. آقا میدونم این استاد شفیعی آقا نمیگی این کسکش سر صبح بلند شد چی شد ماوالش چرخید سمت من یا به سمت ایران. آقا من دارم میرم مدرسه. آقا من به مامانم بگیم من رفتم غذا برای من نذاره. بچه ها هنوز استوریای من تمام نشده، دیدم تمام خانوما داره از من تشکر میکنن، انگار که یه بچه گربه رو توی رودخونه نجات دادم، طرفو بلاک کردم، همه دارن تشکر میکنن. دیدیم مثلا یارو میره تو اکسپلور نشون میده یه گربه تو رودخونه هست، یکی میپره میاره بیرون، همه دست میزنن تشویق. من اون فاز گرفتم. نه آقا جان نه، من به خاطر پدرم نکردم، برای اینا میرفتم با این دختره دنبال عاقبت خودم. برادر کار ما رو نمیکردم بودم باش دیگه. آره دیگه. حالا همون روزی که ما با این دختره میشدیم ازدواج میکردیم، 2 هفته بعد خالکوسه انقلاب میشد، پدر یارو اعدام. ما از اول کجای آیسم من تو کاروای سرکانم با این دختره خالکوسه. چی شد ما این ازدواج کردیم؟ نه دیگه گفتم با کون افتادم تو اصلا نگو خالکوسه 60 کیلو زیر بود، با کون رفتیم تو یک گنگیرا. تا خون در رگ ماست آیسی کونکش ماست. خداحافظ.